از افرادی که جنایت‌های وزنی و مخصوصا وزنی صادر نموده در گفتگو قرار گذاشتند. باید قید نمود که در برابر بستن شهرها در شهر خورخ در همین روزها در مرکز ناحیه روشن دهه و مرد گروهی از ساکنان نیز که سرکردگان آنها نمایندگان گروه‌های جنایی میباشند در مرکز جمع آمده روی بین المللی را در چند نقطه بستند. نصیحت سابقه‌داران، فعالان و فهماندگی رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه نمایندگان حکومت مرکزی به اعتباری نموده رئیس ناحیه را اقارت دشنام و معاونان او را مورد لط و کوب قرار می‌دهند. رئیس ناحیه داد خدا فروخ مبارک شاه که همکسب شما میباشد در 2 روز 5 مرتبه به نزد اعتراضگران رفته التماس و التجا میکند، لیکن کار به نتیجه انجام میباشد تا حتی به زانو میایستد و خواهش میکند که روی بین المللی را باز کنند. امروز بعضی از جوانان ناآگاه گپی پدر خویش را نمیگیرند، لیکن دستور جنایتی سرکرده گروه‌های متشکل جنایتی را به چول و چرا اجرا میکنند. من بعد در چنین تظاهرات‌ها اشتراک نمیکنند. ولی برای آن نفرانی که پیش از این جنایت صادر کردند و در جستجوی قرار دارند در صورت خود اختیارا حاضر شدنشان به مقامات حزب حقوق مطابق قانونگذاری جزاهای سبک پیش بینی می‌گردد. در عکس حال باشد نسبت آنها تمام چاره‌های مؤثر اندیشیده شده زود یا دیر آنها در نزد قانون جواب خواهند. موضوع اساسی که امروز حکومت جمهوری ترکستان به آن دقت جدی در دست است این تامین نمودن هویت قانون میباشد. همین وضعیت‌هایی که ما امروز شما از سر کرده است دادن متاسفانه این وضعیت‌ها در گذشته هم بودن و در همه وقت حکومت جمهوری ترکستان کوشش میکرد که گذشت نمایند و امید داشتن که بعد همین گذشت این اون گروه‌های که مثل مخصوص جوانه خلاصه بندی میکنند و به شاید جنایت دیگر دست نمیزنند. لیکن امروز هم چه دیده استادیم به برعکس تاثیر این گروه‌های متشکل جنایتی بزرگ شده است روز از روز زیاد نشد. تاثیر این گروه‌ها از بالای جوانان زیادتر شد. کار به درجه رسید که این روز گپی کلانسازان گپ اساس پدر مادر گپی زیایان یعنی گپ شمایان دکترانی که جانی مردم در مرگ نجات نگرفته استادن لیکن گپی برخورد است. این روز به همان درجه رسیده است که این گروه‌های متشکل جنایتی به پیشکی با مصلحت پیشکی و درست در همین فیلم بودن مقصدشان نه فقط وضعیت شهر خود و دولت مختار کوستان باشد لیکن عموما وضعیت تمام جمهوری را ساختن است. سر چی است؟ همین حکومت جمهوری تاجیکستان که دوشنبه را عبور کرد. دوشنبه یکی از 5 شهرهای بخطرترین جهان است. اینا همین خیلی خوجند، اینا همین خیلی بختر و مقصد هم شهر خورو رنگ شهر دوشنبه دیگر ها شهرهای بخطر باشد، شهرهایی که رشد کردن، شهرهایی که در همونجا مردم در فضای آزاد کار زندگی وابسته به تیاری به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان گروه کاری تشکیل شده هستند. و هر شهر ناحیه وابسته به رهبران جمهوری معین شدگی هستند و در 5 سال آینده ما شمایان وظیفه است که چی پرابلم‌های اجتماعی ساده که هستند برطرف حل کنیم. ما باید فضای ایجاد کنیم که سرمایه‌گذاران اونجا بسیارتر بیاید. یا دست به دست بگیریم، ملک آباد کنیم،
اما برنامه ملی رشد که در سطح جمهوری حاضر فعال است در زمینه این برنامه میانملت رشد اقتصادی اجتماعی برای سال 2021-2025 در مجلس نمایندگان تصدیق گردید. سال 2022-2026 ما رشد صنعت اعلام کردیم. خود وزیر صنعت و مرکز ولایت موافق امر جناب والی خطیب یعنی او بزرگ شد. تا 35 سالگی استقلالت ما باید در ولایت مختار کوهستان و بدخشان از روی نقشه 92 کارخانه‌های صنعتی خود و بزرگ بنیاد می‌شوند. سردار ریاست تندرستی ولایت فرید مظفرов از نام کل طبیبان جهت برگزار نمودن ملاقات با اهل کارمندان ساحه حفظ الصحت ولایت عرض سپاس بیان نموده گفت ما طبیبان من بعد نیز کوشش می‌نماییم که وظیفه‌های در نزدمان گذاشته شده را صادقانه به جا بیاوریم و به خلق و وطن خود صاف دلانه خدمت نماییم. تماشای دسترجمانه فیلم حجتی شکست فتنه و ملاقات رئیس ولایت مختار کوهستان و بدخشان با دیگر ساختارهای ولایتی نیز ادامه دارد. در فیلم لحظه‌هایی از جانب آن نفرانی که در خارج کشور برای خودشان زندگی شایسته را تأمین کردند و می‌خواستند با دست فرزندان ملت تاجیک به خصوص جوانان بدخشان امن و ثبات کشور را ناآرام سازند نمایش داده شد. باید گفت که این نوبت نیز تیر افراد ناخلف به هدف نرسید. با جهد و تلاش‌های مقامات حفظ حقوق و قانون و ترتیبات و اشخاص سالم فکر ولایت و مقامات اجراییه نیت‌های ناپاک افراد جنایت‌پیشه پیشگیری گردید. در حوزه نمایش فیلم حجتی شکست فتنه ملاقات رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزاناباد علیشیر خدابردی، وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آبی جمهوری تاجیکستان جمعه علی شفقیر و رکتور دانشگاه دولتی خورو به نام مایانشان نظرشاهی یوسف زاده گلزارخان با هیئت استادان و پروفسوران مؤسسه عالی تعلیمی ولایت دایر گردید. اشتراکداران تماشای فیلم اندیشه‌های خود را پیرامون فعالیت‌های اعضایان حزب تروریستی نهضت اسلام بیان نمودند. همچنین رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزاناباد علیشیر خدابردی قضیه به عمل آمده مهم سال روان را در شهر خوروغ و ناحیه رشان را مورد تحلیل و بررسی قرار داده گفت بعد پخش نوار راهبر پیمان ملی محیدین کبیری و هم مسلک علیم شیرزمانov توسط شبکه‌های اجتماعی که مردم را برای آغاز مقاومت مسلحانه با حکومت تاجیکستان دعوت می‌نمود وضع داخلی ولایت را بی تاثیر نماند. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و فعالان جامعه کوشش نمودند که راه بی ترتیبی‌ها و تظاهرات غیرقانونی هرچه زودتر گرفته شود، ولی متاسفانه کار به جایی رسید که افراد جنایت پیشه در شهر خوروغ و رشان راه بین المللی را محکم نمودند. قید گردید که محض بی‌طرفی اهل جماعتچگی، قشر ضیایی، والدین و دیگر افرادی که خود را فعال جامعه می‌حسابند باعث شد که در ناحیه رشان گروهی جوانان به کاروان ماشین‌های خدمتیان حربی حمله نمودند. امروز مقامات ساختارهای قدرتی و حفظ حقوق در همکاری با ساکنان محلی و مقامات اجرایی تمام کوشش و غیرت خود را به آن روانه نمودند که عاملان این ترتیبی‌ها از راه فهماندهی به مقامات دخلدار حاصل شوند تا در نسبتشان سابقه‌های قانون تطبیق کرده شود. رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزاناباد علیشیر خدابردی از ساکنان ولایت و به خصوص استادان این بارگاه علم و معرفت اهل ضیا و روشنفکران دعوت نمود که نسبت تقدیر و سرنوشت فرزندانشان بی‌طرف نباشند. وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آبی جمهوری تاجیکستان جمعه علی شفقی قید داشت که اهل علم و معارف در مرکز توجه حکومت جمهوری تاجیکستان قرار گرفته با دستگیری پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به خاطر رشد باثبات کشور برنامه‌های دولتی قبول می‌گردند که در اساس آنها سطح و صفت زندگی ساکنان کشور سال از سال روح به بهبودی نهاده است. قید شد که دانشگاه دولتی خوروغ خودزاده دوران صاحب استقلالی کشور بوده. ختم کنندگان این مؤسسه عالی تعلیمی امروز در حیات خواجگی خلق کشور و بیرون از جمهوری کار و فعالیت می‌نمایند که این خود شهادت زحمت خسته ناپذیر استادان این مؤسسه میباشند. از اشتراکداران چاره‌بینی دعوت نمود که برای من بعد راه ندادن به هر گونه بی‌ترتیبی‌ها و عمل‌های غیرقانونی که در جامعه رخ می‌دهند موقع بی‌طرفی و بی‌عملی را نشان نداده برای به حیات آسایشته تلقین نمودن شاگردان کوشش و زحمت بیش را به خرج دهند. رکتور دانشگاه دولتی خوروغ به نام مایانشان نظرشاهی یوسف زاده گلزارخان و عالمان و دانشمندان دانشگاه پیرامون جانبداری از سیاست سازنده و بنیادکارانه و صلح‌جویانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان تأمین فضای صلح و ثبات، حفظ دستاوردهای استقلالیت دولتی، رشد علم و تکنیک، عملی نمودن نقشه‌های حکومت کشور و محکوم نمودن سرکردگان گروه‌های متشکل جنایتی که در حادثه‌های روزهای اخیر شهر خوروغ و ناحیه رشان دست داشتند ابراز نظر نمودند.
در تالار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خروخ فیلم حجتی شکست فتنه به سابقه‌داران جنگ و مهنت نمایش داده شد. نخست معاون اول رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزازاده نظام یوسفی از دستاوردهای دوران آزادی کامل وطن در ولایت یادآوری نموده عرض داشت که محض با شرافت صلح و ثبات و استقلالیت دولتی مردم شریف تاجیکستان و باشندگان بام جهان به هدفهای استراتژی از قبیل استقلالیت استعماری انرژتیکی و برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی نایل گشتند و امروز خوشبختانه راهها به 4 طرف دنیا بازند. پس از تماشای فیلم سابقه‌داران جنگ و مهنت اندیشه‌های خود را بابت عمل‌های ناپاک اشخاص غرضناک ابراز نموده قید داشتند که واقعه‌های در ناحیه روشن و شهر خروخ به عمل آمده باعث نگرانی هر یک ساکن ولایت مختار کوهستان بدخشان گردیدند. سابقه‌داران جنگ و مهنت پیرانی کاردیده و تجربه اندوخته در هر دور و زمان تربیتگر نسل آینده‌ساز جامعه جوانان بوده برای در رویه خودشناسی و خودآگاهی تربیت نمودن آنها سعی و تلاش می‌ورزند. فیلم شکست فتنه اثبات می‌کند که هنوز هم تاثیرات اشخاص غرضناک از خارج کشور به جوانان ناآگاه ولایت وجود دارد. از این رو هر یک ساکن ولایت را می‌باید زیرکی سیاسی را از دست نداده در تحکیم صلح و ثبات و آرامی جامعه سهم ارزشمند خود را گذارد. در فرجام چهاربینی رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت ولایت محمد نسیم گوهر اظهار امیدواری نموده قید داشت که جوانان با ننگ و ناموس ولایت تحت هدایت‌های انسان‌پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان و سخنان پندآمیز پیران روزگار دیده کار و فعالیت نموده در پیشرفت و گلگشکافایی دیار بهشت و سایمان سهم نظررس خود را دریغ نخواهند داشت. در تالار بیمارخانه ولایتی فیلم حجتی شکست فتنه نمایش داده شد که در آن طبیبان بیمارخانه ولایتی شرکت ورزیدند. قید کرده شد که امروز جوانان باید زیرکی سیاسی را از دست ندهند و به هر گونه جنایت و جنایتکاری دست نزنند. جوانان را میباید که به قدر آبادی و پیشرفت، ثبات و همدلی برسند و دستاوردهای بی‌نظیر دوران صاحب استقلالی اقدام سزاوار گذاشته در پیشرفت آبادانی و سازندگی سهم باسزا را گذارند. زیرا امروز پیشروی جامعه از جوانان سالم وابستگی زیچ دارد. امروز هر یک والدین را میباید به تعلیم و تربیت فرزندان دقت ضروری روانه نمایند و آنها را در روحیه خویشتن‌شناسی، حرمت و احترام نسبت قانون‌های عملی کننده تربیت نموده برای جامعه اعضای ارزنده را آماده نمایند. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان شخصا پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان تمام امکانات و شرایط مهیا گردانیده شده جوانان سالم را میباید بیشتر وقت خود را به مطالعه کتاب‌های بدیعی صرف نمایند. منفعت دولت و حکومت را از دیگر منفعت‌ها بالا دانند. زیرا تاجیکستان صاحب استقلال ما را بیش از 150 دولت اعتراف میکنند و به صاحب دولتی آن احترام میگذارند. تنها در جامعه‌ای که ولایت قانون با معنای تامش تامین است رشد جامعه امکان پذیر میباشد. به خاطر تامین ولایت قانون، پیشگیری شامل‌شوی جوانان به هر گونه عمل‌های زشت، گروه‌های تندرو، نمایش این فیلم بر راه گذاشته شده است. ذکر گردید که هر یک شخص باید قانون و قاعده‌های دولت را رعایت نموده و جنایت و جنایتکاری دست نزند. شخصانی که به جنایتکاری دست میزنند در نزد قانون جواب میدهند. هر یک پدر و مادر باید فرزندان خود را خوب تعلیم و تربیت نمایند تا که آنها وقت خود را بیشتر به کتابخوانی و کارهای جمعیتی صرف نمایند. زیرا آینده ملت در دست جوانان سالم است. جوانان باید زیرکی سیاسی را از دست ندهند و به هر گونه جنایت و جنایتکاری دست نزنند. جوانان را میباید که به قدر آبادی، پیشرفت، صلح و ثبات، همدلی و دستاوردهای بی‌نظیر دوران صاحب استقلالی اقدام شایسته گذاشته در پیشرفت و آبادانی سازندگی سهم باریز گذارند. بعد تماشای فیلم بار دیگر ذکر داشتند که نباید وحدت با مهنت زیاد به دست آمده خللدار شود. نسل جوان همیشه جانبدار صلح و صلاح، وحدت و همدیگر فهمی بود، هست و خواهد ماند. آینده ملت در دست جوانان است. آنها با علم و هنر خود می توانند وطن خود را آباد و زیبا گردانده آن را در عرصه جهانی باز هم بیشتر و بهتر معرفی نمایند.